سلام به همه گل پسرا و دختر خانومای پرتلاش نهمی و شیشمی. چطور از شهریور ماه مسیر قبولی تیزهوشان و نمونه دولتی رو بسازیم؟ هنوز تابستون تموم نشده و ما فرصت داریم حدوداً تقریبا یک ماه و میشه از این یک ماه اگر تا الان هیچ کاری انجام ندادی یه سری کارا انجام داد که مسیر قبولیمون راحت تر بشه. بریم ببینیم داستان از چه قرار هست. خب شهریور رو ما نباید از دست بدیم. 2 ماه رو اگر از دست دادی از تابستون، دیگه این ماه آخر رو از دست نده. چیکار بکنم توی شهریور؟ ببین قرار نیست توی شهریور کل کارهایی که برای آزمون باید انجام بدی رو شروع کنی بخوندن. خیلی پیام میاد آقای ایدری من 2 تا فصل خوندم، من 3 تا فصل خوندم، حس میکنم عقبم از بقیه. اصلا از این اتفاق قرار نیست بیفته. ببین تو باید یه کاری بکنی توی این فرصت باقی مونده تا شروع مدارس که واسه 1 سال خودتو آماده کنی. چجوری؟ با ساختن عادت. یعنی اولین مرحله اینه که تو وضعیتت رو بشناسی. من نقطه ضعفم چیه؟ نقطه قوتم چیه؟ الان کجای مسیرم؟ منبع دارم ندارم؟ هدفم چیه؟ چطور باید واسه این هدف تلاش بکنم؟ با چه روشی درس بخونم؟ و از اینجور داستانایی که هستش. یعنی خودتو کامل بشناسی. آقا من کجای جادم الان؟ من 2 تا فصل خوندم، من هیچی نخوندم، من صفر صفرم، من حداقل منابع دارم، صفر صفرم نیستم، میتونم حالا دست و پا شکست شروع کنم. بعد از اینکه خودتو شناختی باید شروع کنی عادت سازی بکنی. قرار نیست یهویی یه شبه تو تیزوشان رو قبول بشی. باید از الان آروم آروم پله پله استارت کار رو بزنی، یه شروع اصولی داشته باشی با روش درست، با منبع درست. بعدش که رفتی جلوتر، حالا آروم آروم بیای افزایشش بدی، بیای مهارت تستنی رو اضافه کنی، بیای مدیریت زمان رو اضافه کنی و اینجور داستانایی که هست. حالا قبل از اینکه ما بخوایم شروع بکنیم باید 3 تا سوال رو جواب بدیم. سوال اول، آقا من هدفم چیه؟ میخوام تیزوشان قبول شم؟ میخوام نمونه دولتی قبول شم؟ من اصلا هدفم این دوتا نیست، میخوام فقط یه معدل بالا داشته باشم، میخوام دبیرستان دانشگاه بزنم، میخوام دبیرستان ماندگار البرز برم، میخوام دبیرستان فرهنگ برم. توی یه سری شهرها یه سری دیگه از مدارس خاص هستن، یه نفر ممکنه هدفش اونا باشه. خب اوکی، هدفو مشخص کردی، اینو روی کاغذ بنویس حتما جواب این 3 تا سوالو. بعدش برو سراغ خودت. خب الان کجام من؟ اگر میخوام وارد تیزهوشان بشم نقاط ضعف و قوتم چیه؟ آیا تا به حال هوش کار کردم؟ آیا هوش رو اگر کار بکنم متوجه میشم یا نیاز برم سراغ کلاس؟ نقطه قوتم چیه؟ میتونم نقطه قوتم رو برم پیشخوانیشو شروع کنم تستنیشو بزنم یا نه؟ یا اگر پیشخوانیشو شروع کردم آیا به مرحله تستنی میتونم خودمو برسونم یا نه؟ و بعد از این که تو مشخص کردی آقا هدف من تیزهوشانه، نقاط قوتم درسای حفظی، نقاط ضعفم ریاضیه، مسیرم چیه؟ چه چیزی رو با چه روشی چه زمانی بخونم؟ من کی باید این ریاضیه رو تمرین کنم که نقطه ضعفمه؟ چه جوری بخونمش؟ با چه منبعی اینو کار بکنم که بتونم پیشرفت بکنم؟ و اصل کار اونجاست. اگر نمیدونی با چه منبعی، با چه روشی و کی و چطور برنامه ریزی بکنی، پشتیبانی حیدری سمپاد در اختیار توه. در اپلیکیشن تلگرام، روبیکا و بله، هر 3 تا رو فعال هستیم. اونجا میتونی سوالت رو بپرسی، کامل راهنماییشی. بریم سراغ بعدیش. ببین تو باید داخل شهریور زیربنای قبولی رو بسازی و هیچ کدوم از این پارامترهایی که میگم به تنهایی واسه قبولی کافی نیست و باید روی تک تک اینها سرمایه گذاری کنی. اولین کار پایه درسیه. شما سال قبل، حالا ممکنه این ویدیو رو میبینی هر پایه‌ای باشی، سال قبل خودت، یعنی اگر نهمی هستی پایه هشتم، اگر هشتمی هستی پایه هفتم، ببین کدوم درس بوده که حالا یه کمی توش ضعف داشتی یا اصلا یه درس خاصشو، یعنی یه دونه کتابم نه، حتی یه درس خاصو غیبت کرده بودی، سرما خورده بودی، حالت خوب نبود، حس میکنی کامل متوجهش نشدی. بیا روی اون وقت بذار. به خصوص که ما این اواخر سال تحصیلی شرایط جنگ و قطعی اینترنت و اینا پیش اومد
و خیلی از معلم ها نتونستن تدریس خودشون رو خیلی دقیق و کامل انجام بدن. اکثرا فصلهای آخر رو مشکل داریم. پس بیایم روی اونا تمرکز بیشتری داشته باشیم در مرحله اول. در مرحله دوم هدف شما چه نمونه باشه چه تیزهوشان، باید سراغ هوش و استعداد تحلیلی برید. روزانه هوش و استعداد تحلیلی رو توی برنامه‌تون بذارید. حتی شده 5 تا دونه تست، حتی شده 10 تا دونه تست. کمترین حالتی که میتونی ولی هر روز جزء برنامه‌ت باشه. مهمترین داستان ماست. بعد از بحث هوش و استعداد تحلیلی ما باید مهارت تست‌زنی رو داشته باشیم. خب من این هوش رو بخوام سوالاشو جواب بدم چجوری حل بکنم؟ تست سنجشی چیه؟ تست آموزشی چیه؟ اینا همه داستاناییه که ما در طول سال قراره باشون مواجه بشیم. و تو حتی اگر مهارت تست‌زنی رو بلد باشی، هوش و استعداد تحلیلی رو کار بکنی هر روز، پایه درسیت هم درست بکنی، اما اگر برنامه ریزی نداشته باشی و بعد از اون برنامه اگر داشته باشی حتی استمرار نداشته باشی که هر روز اون برنامه رو اجرا بکنی، به تنهایی اینا کافی نیستن، نمیتونی به قبولی برسی. باید برنامه داشته باشی، باید هر روز پیگیری بشی که ما داخل طرح‌های مشاورمون تمام اینها رو داریم. بریم سراغ داستان دیگه. اینجا گفتم توی مرحله اول ارزیابی، سطح فعلی تو میشناسی. مرحله دوم ترمیم میکنی ضعفایی که از سالهای قبل داری. مرحله سوم یادگیری، مهمترین مرحله است. تو باید روش مطالعه درست هر کتاب رو و منبع درست هر کدومش رو بدونی که بتونی یه مسیر استارت خوبی رو داشته باشی. بعدش دیگه همش تمرینه. شروع میکنی هم هوش رو هم بقیه درس‌ها رو تست‌زنیشون رو انجام میدی و در آخر تثبیت. شما بعد از اینکه این 4 مرحله رو انجام بدی، عادت مطالعه درست واسه خودت ساختی. بریم سراغ اسلاید بعد. برای شروع من چه منابعی لازم دارم؟ اول این سوال رو جواب بدیم که الان یه نفر از صبح به من پیام میده بیچاره کرده ما رو. من ریاضی آیکیو رو دارم، خیلی سبز رو دارم، کاهر رو دارم. کدوم رو بخونم؟ اول چی رو بزنم؟ چی کارش بکنم؟ برای علوم همینطور 2 تا کتاب داره، برای هوش 3 تا کتاب داره، برای عمومیات تک به تک کتاب داره. و حالا هر چی ما بگیم آقا کتاب بیشتر آیا مساویه با شانس قبولی بیشتر؟ خیر. یه دونه کتابو مسلط بشی بهتر از اینه که 3 تا کتاب داشته باشی، از هر کدوم ناقص پاقص تست بزنی. اول منبع مناسب سطح خودتو پیدا کن، کامل مسلط شو، بجو اون کتابه رو اصلا درو کن. بعدش برو سراغ منبع بیشتر. از همین اول نرو 3-4 تا کتاب بریز رو سر خودت و بعد از 2 ماه آقای هیدری من اصلا سردرگمم، من نمیدونم چی کار بکنم، از کجا شروع بکنم، اینو خوندم اونو خوندم، اینو دارم اونو دارم، ولی پیشرفته رو ندارم، چون خودتو داری بیشتر گیج میکنی. و نکته بعدی، کتاب درسی که منبع اول توه. یعنی تو باید اول روی کتاب درسی، کتاب مدرسه به صورت تشریحی کامل فول مسلط بشی که خب بعدش بتونی بری سراغ تستا. برای هوشت یک منبع مناسب باید انتخاب بکنی. در مورد منابع چون ویدیو خیلی طولانی میشه، من اگر بخوام دونه دونه معرفی بکنم به زودی ویدیوهاش ضبط میشه. پادکست های صوتیش هم داخل کانال هیدری سمپاد هست، داخل تلگرام روبیکا و بله میتونید اونجا پادکست رو گوش بدید یا یه کوچولو صبر کنید که ویدیو کاملش منتشر بشه، اینکه من هر درس رو چجوری بخونم و چه منبعی رو استفاده بکنم. برای تک تک کتابا میخوام اینو رو ضبط بکنم. اما اگر که انرژی بدید داخل کامنت ها کلی قلب بفرستید برام، قلبای آبی، منم سریعتر این ویدیوها رو واسهتون آماده میکنم. و میگم برای درسام شما یک منبع تستی متناسب با سطح خودت انتخاب بکنی خیلی بهتره تا اینکه چند تا کتاب داشته باشی. و یه نکته اینجا بگم، دانش آموز داشتیم که رفت یه کتابی رو خرید در مورد درس ریاضی، یه کتاب سطح بالا، و بعد از 2 ماه کلا ناامید شده بود از درس خوندن، چون کتاب سطحش خیلی بالا بود. میرفت تستا رو میزد، از هر 10 تا سوال 2-3 تاشو میتونست حل بکنه، اونم بعد از نیم ساعت 40 دقیقه. اوه هیدری من 1 ساعت وقت گذاشتم فقط 2 تا سوال حل کردم. چه حسی پیدا میکنی؟
خب مشکل از اون دانش آموز نیست، اون دانش آموز منبع درستی انتخاب نکرده، رفته سراغ یه سنگ 100 کیلویی، معلومه زیر فشار اون سنگ له میشی تو. اول بیا یه سنگ 10 کیلویی، بعد 20 کیلویی، بعد 30 کیلویی، آروم آروم عادت بکنی، لول به لول سطح تستاتو ببری بالا تا بتونی خیلی راحت موفق بشی. و اسلاید آخر، 1 سال بعد، اینجا الان من دارم این ویدیو رو ضبط میکنم شهریور سال بعد، تو نتیجه امروزت رو میبینی. چرا؟ چون کارنامه آزمون اومده و تو یا داری میری برای ثبت نام مدرسه مورد علاقت، یا هم که متاسفانه قبول نشدی و این همش تصمیمش با توه. الان یه دوراهی جلوته، این که مثل قبل بی برنامه شروع کنی یا طبق چیزایی که گفتم اصولی شروع بکنی. امسال اومدیم که یه سال متفاوت رو رقم بزنیم ها. حتما ویدیوها و کانال رو دنبال بکنید، کلی مطالب مفید و رایگان براتون قراره بذاریم. فعلا خدا نگهدار.